سلام. تو این ویدیو میخوام منبع تغذیه آزمایشگاهی مدل SPS 305 BT ورژن 5 رو بهتون معرفی کنم. این منبع تغذیه میتونه ولتاژهای بین 0 تا 30 ولت با حداکثر جریان قابل تنظیم 5 آمپر رو بهتون ارائه بده. همچنین این منبع تغذیه دارای یک خروجی 5 ولت 1 آمپر ایزوله هست که میتونید برای مصارف مختلف از جمله شارژ انواع گوشی‌های تلفن همراه یا راه‌اندازی مدارک لاجیک ازش استفاده کنید. نقطه عطف و تفاوت عمده این منبع تغذیه با مدل‌های مشابه بازار اینه که این منبع تغذیه کاملا کیلس هست، یعنی هیچ کلیدی نداره و کنترل اون به صورت تمام لمسی انجام میشه. منبع تغذیه قدیمی از کلید و ولوم برای کنترل ولتاژ و جریان استفاده میکنن. چون این قطعات مکانیکی هستن، علاوه بر عدم دقت کافی به مرور زمان هم خراب میشن و هم مستهلک میشن. ما به صورت کاملا ابتکاری این منبع تغذیه خطی رو با فناوری تاچ خازنی ترکیب کردیم و با استفاده از یک پردازشگر CODBT عملکردش رو کنترل میکنیم تا دقت و کیفیت بالایی داشته باشیم و کار کردن باهاش آسان‌تر از گذشته باشه. همچنین ارتباط با کامپیوتر برای گزارشگیری و رسم نمودار یکی دیگر از قابلیت‌های مدل هست. تو ویدیوهای بعدی نحوه کاربری منبع رو بیشتر توضیح میدم.